اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. بسم الله الرحمن الرحیم. به نام خداوند بخشنده مهربان. سبح لله ما فی السماوات والارض وهو العزیز الحکیم. آنچه در آسمان ها و زمین است برای خدا تسبیح میگویند و او پیروزمند حکیم است. له ملک السماوات والارض یحیی و یمیت وهو على كل شيء قدیر. فرمانروایی آسمان ها و زمین از آن اوست، زنده می کند و می میراند و او بر هر چیز تواناست. هو الاول والآخر والظاهر والباطن وهو بكل شيء علیم. او اول و آخر و ظاهر و باطن است و او به هر چیز داناست. هو الذي خلق السماوات والأرض في 6 أيام ثم استوى على العرش يعلم ما يلج في الأرض وما يخرج منها وما ينزل من السماء وما يعرج فيها وهو معكم أينما كنتم والله بما تعملون بصیر. او کسی است که آسمان ها و زمین را در 6 روز آفرید، سپس بر عرش مستقر شد. آنچه را در زمین فرو می رود و آنچه را از آن خارج می شود و آنچه را از آسمان نازل می شود و آنچه را که در آن بالا می رود می داند و هر کجا باشید او با شماست و خداوند به آنچه می کنید بیناست. له ملک السماوات والارض و الی الله ترجع الامور. فرمانروایی آسمان ها و زمین از آن اوست و همه کارها به خداوند باز می گردد. یولج اللیل فی النهار و یولج النهار فی اللیل وهو علیم بذات الصدور. شب را در روز داخل می کند و روز را در شب داخل می کند و او به آنچه در سینه هاست داناست. آمنوا بالله ورسوله وأنفقوا مما جعلكم مستخلفين فيه فالذين آمنوا منكم وأنفقوا لهم أجر كبير. به خدا و پیامبرش ایمان بیاورید و از آنچه شما را در آن جانشین قرار داده انفاق کنید. پس کسانی که از شما ایمان آوردند و در راه خدا انفاق کردند برای آنها پاداش بزرگی است. وما لكم لا تؤمنون بالله والرسول يدعوكم لتؤمنوا بربكم وقد أخذ ميثاقكم إن كنتم مؤمنين. و شما را چه شده است که به خدا ایمان نمی آورید در حالی که پیامبر شما را می‌خواند که به پروردگارتان ایمان بیاورید و به راستی اگر باور دارید از شما پیمان گرفته است. هو الذي ينزل على عبده آيات بينات ليخرجكم من الظلمات إلى النور وإن الله بكم لرؤوف رحيم. او کسی است که آیات روشن بر بنده اش نازل می کند تا شما را از تاریکی های کفر و شرک به سوی نور ایمان ببرد و یقینا خداوند نسبت به شما رؤوف و مهربان است.
وما لكم ألا تنفقوا في سبيل الله ولله ميراث السماوات والأرض لا يستوي منكم من أنفق من قبل الفتح وقاتل أولئك أعظم درجة من الذين أنفقوا من بعد وقاتلوا وكلا وعد الله الحسنى والله بما تعملون خبیر. و شما را چه شده است که در راه خدا انفاق نمی کنید در حالی که میراث آسمان ها و زمین از آن خداست؟ کسانی از شما که قبل از فتح مکه انفاق کردند و با مشرکان جنگیدند با کسانی که پس از فتح انفاق کردند و جنگیدند یکسان نیستند. آنها مقام و منزلتشان والاتر و برتر است از کسانی که بعد از فتح مکه انفاق کردند و جنگیدند و خداوند به هر یک وعده نیک داده است و خداوند به آنچه می‌کنید آگاه است. من ذا الذي يقرض الله قرضا حسنا فيضاعفه له وله أجر کریم. کیست که به خداوند قرض الحسنه دهد و در راه او انفاق نماید پس برای او دوچندانش کند و برای او پاداش ارجمندی است. يوم ترى المؤمنين والمؤمنات يسعى نورهم بين أيديهم وبأيمانهم بشراكم اليوم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها ذلك هو الفوز العظیم. روزی که مردان و زنان مؤمن را بنگری که نورشان پیشا پیش آنها و در سمت راستشان به سرعت حرکت می کند. به آنها گفته می شود امروز شما را بشارت باد به باغ‌هایی از بهشت که نهرها زیر درختان آن جاری است، جاودانه در آن خواهید ماند. این کامیابی بزرگی است. يوم يقول المنافقون والمنافقات للذين آمنوا انظرونا نقتبس من نوركم قيل ارجعوا وراءكم فالتمسوا نورا فضرب بينهم بسور له باب باطنه فيه الرحمة وظاهره من قبله العذاب. روزی که مردان و زنان منافق به کسانی که ایمان آورده اند میگویند درنگی کنید و به ما بنگرید تا از نور شما پرتوی برگیریم. گفته شود به پشت سر خودتان به دنیا بازگردید پس در آنجا نور بجویید. پس دیواری میان آنها زده می شود که دری دارد، درونش رحمت است و از سمت بیرونش عذاب است. ينادونهم ألم نكن معكم قالوا بلى ولكنكم فتنتم أنفسكم وتربصتم وارتبتم وغرتكم الأماني حتى جاء أمر الله وغركم بالله الغرور. منافقان آنها را صدا میزنند آیا ما با شما نبودیم؟ مؤمنان میگویند آری، ولی شما خودتان را به بلا افکندید
و منتظر ماندید و شک آوردید و آرزوهای باطل شما را فریب داد تا فرمان خدا فرا رسید و شیطان فریبکار شما را در برابر فرمان خدا فریب داد. فاليوم لا يؤخذ منكم فدية ولا من الذين كفروا مأواكم النار هي مولاكم وبئس المصير. پس امروز نه از شما فدیه ای پذیرفته می شود و نه از کسانی که کافر شدند و جایگاه شما آتش جهنم است، همان شایسته شماست و چه بد جایگاهی است. ألم يأن للذين آمنوا أن تخشع قلوبهم لذكر الله وما نزل من الحق ولا يكونوا كالذين أوتوا الكتاب من قبل فطال عليهم الأمد فقست قلوبهم وكثير منهم فاسقون. آیا برای کسانی که ایمان آورده اند وقت آن نرسیده است که دلهایشان برای ذکر خدا و آنچه از حق نازل شده است خاشع گردد و مانند کسانی نباشند که پیش از این به آنها کتاب آسمانی داده شد، پس مدت زمان طولانی بر آنها گذشت، آنگاه قلبهایشان سخت شد و بسیاری از آنها گناهکار و فاسقند. اعلموا ان الله يحيي الارض بعد موتها قد بينا لكم الآيات لعلكم تعقلون. بدانید که خداوند زمین را بعد از مردنش زنده می کند. به راستی ما آیات خود را برای شما به روشنی بیان کردیم، باشد که شما اندیشه کنید. إن المصدقين والمصدقات وأقرضوا الله قرضا حسنا يضاعف لهم ولهم أجر كريم. بیگمان مردان و زنان صدقه دهنده و آنها که به خداوند قرض الحسنه دهند برایشان دوچندان می شود و برای آنها پاداش ارجمندی است. والذین آمنوا بالله ورسله اولئک هم الصدیقون والشهداء عند ربهم لهم أجرهم ونورهم والذين كفروا وكذبوا بآياتنا أولئك أصحاب الجحیم. و کسانی که به خدا و پیامبرانش ایمان آوردند آنها نزد پروردگارشان صدیقین و شهدا هستند، برای آنهاست پاداششان و نورشان. و کسانی که کافر شدند و آیات ما را تکذیب کردند آنها دوزخی‌اند. اعلموا انما الحياة الدنيا لعب ولهو وزينة وتفاخر بينكم وتكاثر في الأموال والأولاد كمثل غيث أعجب الكفار نباته ثم يهيج فتراه مصفرا ثم يكون حطاما وفي الآخرة عذاب شديد ومغفرة من الله ورضوان وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور. بدانید که زندگی دنیا تنها بازیچه و سرگرمی و تجمل
و فخر فروشی در میان شما و افزون طلبی در اموال و فرزندان است، همانند بارانی که روییدنیش کشاورزان را به شگفت آورد سپس خشک شود به گونه ای که آن را زرد رنگ بینی، سپس خرد و به کاه تبدیل شود و در آخرت برای کفار عذاب سخت است و برای مؤمنان آمرزشی از جانب خداوند و خوشنودی است و زندگی دنیا چیزی جز متاع فریبنده نیست. سابقوا إلى مغفرة من ربكم وجنة عرضها كعرض السماء والأرض أعدت للذين آمنوا بالله ورسله ذلك فضل الله يؤتيه من يشاء والله ذو الفضل العظیم. برای رسیدن به آمرزش پروردگارتان و بهشتی که پهنای آن مانند پهنای آسمان ها و زمین است بر یکدیگر پیشی گیرید که آن برای کسانی که به خدا و پیامبرانش ایمان آورده اند آماده شده است. این فضل خداست که به هر کس بخواهد میدهد و خداوند دارای فضل عظیم است. ما اصاب من مصیبت فی الارض ولا فی انفسکم إلا في كتاب من قبل أن نبرأها إن ذلك على الله يسير. هیچ مصیبتی در زمین و نه در وجود شما روی نمیدهد مگر پیش از آن که آن را پدید آوریم در کتاب لوح محفوظ نوشته است. مسلماً این امر بر خداوند آسان است. لكي لا تأسوا على ما فاتكم ولا تفرحوا بما آتاكم والله لا يحب كل مختال فخور. این را بیان کردیم تا به خاطر آنچه از دستان رفته است افسوس نخورید و به آنچه خداوند به شما داده است شادمان نشوید و خداوند هیچ خودپسند فخر فروشی را دوست ندارد. الذين يبخلون ويأمرون الناس بالبخل ومن يتول فإن الله هو الغني الحمید. همان کسانی که بخل می‌ورزند و مردم را نیز به بخل فرمان می‌دهند و هر کس که از فرمان الهی روی گردان شود پس بداند که خداوند بی‌نیاز ستوده است. لقد أرسلنا رسلنا بالبينات وأنزلنا معهم الكتاب والميزان ليقوم الناس بالقسط وأنزلنا الحديد فيه بأس شديد ومنافع للناس وليعلم الله من ينصره ورسله بالغيب إن الله قوي عزيز. به راستی که پیامبران خود را با دلایل روشن فرستادیم و با آنها کتاب آسمانی و میزان نازل کردیم تا مردم به عدالت قیام کنند و آهن را نازل کردیم که در آن نیروی سخت و منافعی برای مردم است و تا خداوند معلوم بدارد چه کسی به نادید او و پیامبرانش را یاری می کند. بیگمان خداوند توانای پیروزمند است.
ولقد أرسلنا نوحا وإبراهيم وجعلنا في ذريتهما النبوة والكتاب فمنهم مهتد وكثير منهم فاسقون. و به راستی ما نوح و ابراهیم را فرستادیم و در دودمان آن دو نبوت و کتاب قرار دادیم، پس بعضی از آنها هدایت یافته اند و بسیاری از آنها بدکار و فاسقند. ثم قفینا على آثارهم برسلنا وقفینا بعیسی ابن مریم وآتيناه الإنجيل وجعلنا في قلوب الذين اتبعوه رأفة ورحمة ورهبانية ابتدعوها ما كتبناها عليهم إلا ابتغاء رضوان الله فما رعوها حق رعايتها فآتينا الذين آمنوا منهم أجرهم وكثير منهم فاسقون. سپس در پی آنها پیامبران دیگر خود را فرستادیم و بعد از آنان عیسی پسر مریم را آوردیم و به او انجیل عطا کردیم و در دلهای کسانی که از او پیروی کردند رأفت و رحمت قرار دادیم و رهبانیتی که خود آن را پدید آوردند ما بر آنها مقرر نداشته بودیم، گرچه هدفشان به دست آوردن خوشنودی خداوند بود، ولی چنان که باید حق آن را رعایت نکردند، لذا ما به کسانی از آنها که ایمان آوردند پاداششان را دادیم و بسیاری از آنها بدکار و فاسقند. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وآمنوا برسوله يؤتكم كفلين من رحمته ويجعل لكم نورا تمشون به ويغفر لكم والله غفور رحیم. ای کسانی که ایمان آورده اید، از خدا بترسید و به پیامبرش ایمان بیاورید تا دو بحر از رحمتش به شما ببخشد و برای شما نوری قرار دهد که با آن راه بروید و گناهان شما را بیامرزد و خداوند آمرزنده مهربان است. لئلا يعلم أهل الكتاب ألا يقدرون على شيء من فضل الله وأن الفضل بيد الله يؤتيه من يشاء والله ذو الفضل العظیم. این را بیان کردیم تا اهل کتاب بدانند که قادر بر چیزی از فضل خداوند نیستند و آنکه فضل به دست خداست و به هر کس که بخواهد آن را میدهد و خداوند دارای فضل بزرگ است.